سلام. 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 زن دادا شما بشین. آسان بله زن داداشو ببر بذار خونه مادرش. باشه شب خودم میرم دنبالش. چشم. من هیچ جا نمیرم. تخم مرغ تو بخور. کوثر برای غذا چی درست کنم؟ زن داداش هرچی بگین خودم میپسم. داداش من برم. از هر یه لحظه داری میری منم برسون خونه مامانم. عصبانیتم کم بشه خودم برمیگردم. به داداشتم بگو زحمت نکشه. باشه چشم.